خجالت میکشم سلام بدم. توی این مدتی که نبودم که میشه گفت اولین بارم نیست که نبودم. یه چیزایی فرق کرد، یه چیزایی بود که دفعه قبلی که نبودم و کامل کرد و فهمیدم که چرا من از وقتی که کانال دومم که همین کانال که شما الان دارین نگاش میکنید، من هی یک در میون کار میکردم. چرا هی گپ داشتم بین فعالیتام. 3 ماه بودم، 3 ماه نبودم، 6 ماه بودم، یهو دیگه 1 سال نبودم. و مطمئن باشین که این بیشتر از همه خودم اذیت کرد و هر موقعی که نبودم، مخصوصا این مدتی که باز گپ بود توی فعالیتم، یک روزی نبود که من به فعالیت توی یوتیوب فکر نکنم. اینطور باشم که اوکی یه ویدیو دارم تو ذهنم میخوام بسازمش و هر بار یه مانعی توی ذهنم پیدا میکردم که بگم این ایده خوب نیست، ویو نمیگیری، خودم دوست ندارم. میخوام بگم همه این سالایی که من یوتیوب بودم که زیادم هست، من میتونستم محتوایی بسازم که عاشقش باشم، توش خودم باشم. و تو این 4 سال، دقیقاً 4 سال، فکر کنم بچه‌ها 4 سال و چند ماهی شده که من تو یوتیوبم. خیلی وقتا به این فکر میکنم اگه از وقتی که شروع میکردم محتوایی که میساختم و دوست داشتم و محتوایی بود که خودم میخواستم بسازم، نه محتوایی که مخاطب میخواد ببینه، شاید یه جای دیگه بودم. شاید یوتیوبم چیزی بود که الان میخواستم. محتوایی که میساختم خودم رو راضی نمیکرد و محتوایی نبود که خودم بخوام بسازم. همه ویدیوهایی که از من دیدین، البته نه همش، اکثرش توش من خودم نبودم و چیزی رو داشتم ارائه میدادم که فقط و فقط جامعه یوتیوب فارسی شاید مثلا دوستش داشت. و حتی ویدیوهایی داشتم که خیلی ویوهای خوبی میگرفتن و میتونستم از اون رو ادامه بدم، فقط اون نوع ویدیوها رو بذارم و میگم الان یه جای دیگه باشم. و کیفم افتاد، ترسیدم. این چند هفته اخیر خیلی به فکرم افتاده بود که اوکی باید یه کاری در موردش انجام بدم. یعنی این که نشستم و فقط دارم در موردش فکر میکنم داره فقط بیشتر اذیتم میکنه. و همه این مدت شاید دلیل این که هی پس میافتاد همه چی اینه که کمالگراییم نمیذاشت تا اون ایده که خودم میخوام و به دست نیاوردم باز شروع کنم به فعالیت. خلاصه این ویدیو خیلی کوتاه که الان که قرار برم ادیتش بکنم و همین امروز مطمئنم بذارمش، اینه که من میخوام نوع ویدیوامو عوض کنم بچه‌ها. فعلا میخوام ببینم جریان رود منو کجا میبره و فعلا میخوام ببینم هرچی میاد تو ذهنمو میخوام امتحان بکنم و امیدوارم که شما پیشم بمونین چون برام خیلی ارزشمندین. تک تک زحماتم، تک تک انرژی های خوبم این که تو این چندین سال برای یوتیوب گذاشتم و امیدوارم که قلب من راضی بشه و قلب شما روشن بشه از ویدیوهایی که قراره ببینیم.